سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب برای شروع محتوای خودمون رو عرض می‌کنیم. کلیک می‌ذاریم که بریم تو ویدیو فرانتمون. شیفت A رو می‌زنیم. برای شروع باید اول رفرنس لامپمون رو وارد بلندر ایمپورت کنیم. این قسمت ایمیج رفرنس رو می‌زنیم و عکس لامپ خودمون رو ایمپورت می‌کنیم. خب برای اینکه یه ذره اوپاسیتیش رو بیاریم پایین، تو قسمت آبجکت دیتا و سیتیم می‌زنیم و همین وضعیه تمرینش میکنیم. خوب ببینیم چی کار میکنیم. خب حالا برای شروع ما یه دونه سیرکل اضافه میکنیم. میشه سیرکل دایره. خب حالا وارد ادیت مود میشیم، اچ سلکت رو میزنیم و همه رو سلکت میکنیم. خب اکسترودش میدیم مثلا به پایین با همین جنبیه. زاویه بهش میدیم که با عکسمون یکیشه. حالا به همین صورت مثل شکل اکسترودش میدیم و در واقع اندازش رو درست میکنیم. خب حالا که ساختیم از ادیت مود میایم بیرون، آبجکت خودمون رو سلکت میکنیم و میریم قسمت سولید که بتونیم بشمون رو ببینیم و مودیفایر ساب دیویژن رو بهش میدیم. دوتا کافیشه صافش میکنیم که شکلش اوکیه. حالا برای اینکه سر و تهش رو در واقع ببندیم، آلت و کلیک چپ با هم دیگه نگه می‌داریم، گرید ایو میزنیم که راست رو میزنیم و اس رو میزنیم که سایزش کوچیک کنیم. حالا اف رو میزنیم، برای پایینش هم همین کار میکنیم. حالا برای اینکه این حالا یه ذره اینجا حالت کرو داره، برای اینکه اینو درست کنیم میریم تو ادیت مود، کنترل آر میزنیم که یه اج لوپ بهش بدیم. این اج لوپ رو میبریم تا نزدیک اج بالایی، برای پایین هم همین کار میکنیم. حالا اینو هاید میکنیم با کلید اچ که حالا بقیه در واقع اجزای پایینش میسازیم. دوباره همین کار ادامه میدیم، سیرکل رو اد میکنیم، اسکیلش میدیم. ادیت مود میریم، توی حالت وایر فریم میریم و همه اینجا کلیک میکنیم. حالا برای لامپمون دقیقا دوباره همین کار رو انجام میدیم. یه سیرکل اضافه میکنیم، اکسترودش میدیم. خب مودیفایر ساب دیویژنش خب اینجا یادم رفت.
آلت پیشرفته رو میزنیم، استروک میدیم و پیراست رو میزنیم و ساختش میکنیم. خب لامپ خودمون درست کردیم. حالا برای اینکه سایز مناسبی بهش بدیم، من اکثرا روشم اینه که یه مدل آدم رو کنار آبجکتم میارم تا در واقع بهتر بتونم سازیشو درست کنم. من میبینی این الان در واقع این آبجکت انسان ما 1.76 متر. حالا ما قدرشو درست میکنیم 1.80 متر. خب همین آبجکت رو کلیک میکنیم و اسکیلش میدیم تا سایزش منطقی به نظر برسه. همین چیزی حذف میکنیم، یه نقطه رو میزنیم که زوم کنه. حالا زمین خودمون رو واسش میزنیم. حالا دیگه آبجکت ما درست شده. حالا میتونیم بهش متریال بدیم.